سه ساله ای که اومدی پای پیاده، شبا میخوابی بغل بابا تو جاده، ببین رقیه سر روی خاک نهاده. وابلا مگه زمین خوردی تو راک مثل من؟ لباس تو مندرسه، ایشالله وقتی ناله میزنی پدر زجر به دادت نرسه. خسته شدی تو راه کربلا ولی سر بریده ندیدی، تن بابا تو زیر تیغ و نیزه ها به خون تپیده ندیدی. یا زوار